بسم الله الرحمن الرحیم. سلام علیکم و رحمت الله. اگر از برنامه اکسل استفاده میکنین و کسی از شما سوال کرده باشه که در جای سلول های مطلوبی آیا میشه نشته کنم و دیگه سلول ها قلف باشه یا میخوایم مثل ما یک فرم بسازیم، پس در این ویدیو آموزش یاد میگیریم که چگونه سلول ما قلف میکنیم یا لاکش میکنیم و چگونه اگر فرمول داشته باشه او را هاید یا پنهان بسازیم و کسی دیگه نفهمه. اول سناریو یا مورد ببینین. در قسمت اول ما عنوان نشته کردیم، عقب بیک‌گراند رنگ دادیم و شما میتونید این ساختمان را دیگه تنظیم کنین، جور کنین خودتان و چندی سلول با هم مرج بسازین. و اکسل ما حاوی فرمول هم است. بیاین که سلول از لاک بکشیم، یعنی در دفالت یا به شکل عمومی سلول ها قلف می باشه. شما کنترل بیرون و کلیک ماوس کنین در جایی که میخواین ان لاک شود، پس سلکتش کنین به می شکلی که من سلکت کردم، کنترل یک فشار بدین و لاک غیر فعال بسازین. و با خاطر اینکه دیگه هم جذاب تر شود، جایی که تایتل وجود داره چون کلیک ماوس هم صورت میگیره، کنترل یک و میرم هیدن هم فعال میسازم و انتر درج میکنم. و حال وقتش است که پاسورد بدم. با خاطر پاسورد یا محافظت رای کلیک ماوس میکنم، میرم سوی پروتکت شیت و حال پاسورد دادم میتونم. پاسورد میتونم ABC و مطمئن شوین که در دفالت یا همیشگی دو آپشن فعال می باشه. شما سلکت لاک سل غیر فعال کنین تا فقط ان لاک سل سلکت شود. ABC پاسورد دادن اوکی کنین، دوباره این ABC رو بنویسین و حال ببینین که چی کار میشه. اگه دیگه من نشته کنم احمد و دیگه نشه میشه مستر احمد، آیا کدام فرمولش دیدن میتونین؟ نه خیر. آیا میشه اینجا نشته کنم؟ نه. و حال اگه شما دیگه نشته کنم کمپانی ABC و تاب فشار بدین، فقط در سلول های میره که قابل تایپ هست. و بالاخره اگه فرم خانه پوری کردین، بالای سابمیت کلیک ماوس کردن میتونین. خب اگر از ویدیو آموزشی ما خوشتون آمده باشه، لایک و سابسکرایب کردن میتونین و دوستای خود شیر کردن میتونین.